دوستا سلام علیکم. اگر درباره کویتا ما گفته بورم درباره سابق شی خو بسیار وقت میگذره. مردم کویتا بسیار د دلری بسیار د شجاعت زندگی کردن. دبایدی یک کشوری کی نفوسی آزرا نیم درصد هم نبود و هر چهار طرف که از استعداد آزرا خار مخورد. هم از نگاه مذهب قچ تعصب داشت، هم از نگاه قومی. آزرا د زوری سینه خوینجی زندگی کرد، د زوری بازوی خوینجی زندگی کرد. البته یک مشکل زوری آدما سرش خلاص نمیشه. او مشکلیه که یک نفوس بسیار کم دبینی 200 میلیون 225 میلیون مو نیم میلیون هم نه که زندگی کنی. درس مو د زبان اردو و انگلیسی باشه، همسایگون مو تمام زبان پشتو، بلوچی، بروئی، اردو و انگلیسی گپ ده. برای اولادای مو یاد گرفتن زبان مادری قدر مشکله، نگاه کردن چه قدر مشکله. لیکن آفرین مردم کویتا که زبان مادری خورا ده هر شکل کی است، ده شکل خودی کویتگیشی نگاه کده وایی بسیار قابل افتخاره. مردم کویتا ازی پیش در شهر کاروبار تقریبا زیاد د دست مردم کویتا بود، آزره کویتا بود. یک دنا هوټل د نزدیک میزان چوک د ماشین روड دشت نامی هوټلی سادی که د نام هوټلی پالوان مشهور بود. دیگه د شهر هوټل ایرانی زیاد بود، کیف ناولتی بود، کیف فرا بود. زیاد هوټلا از ایرانیا بود، هوټلای خوب. دکانای پرچون که بقاله مگه هم زیاد تقریبا بهترین چی د کویتا از آزرا بود. د میزان چوک دکان آزرا بود، دکان بقالی. د ماشین روड د توغی روड صاحبی استور بود، د فاطمه جنا روड بود، د مسجد روड بود، د چوڑمل روड بود. او زمان کی آزرا دکان داشت، دکان بقالی. هر سامان بالکل اصلی و قد کیفیت خوب د گیر محمد. چای آزرا سریلانکا خودون چی میخواست حاجی موسی خدا رحمت کنه و یک بلوک دیگه قوما بود. اینا چای سریلانکا میخواست و یک ذره گڑی نداشت چای ازمو. از مستونگ، از قلات، از پیشین، از لورلایی، از کدام جای مردمی شهر بلوچستان محمد از کویتا سودای خانه خورا، سودای خصوصا سودای خوراکر از آزرا میگرفت. دکانای رخت آزرا هم رخت ایرانی بود، رخت ژاپنی بود و خوب رختی با کیفیتی پاکستان بود. اگرچه پاکستان از ژاپن و ایران که زیاد رختای خوب جور مکد، مگر اکثر جایا رختای بسیار بے کیفیت سودا مکد. آزرا دا هر جای کی بود، دکانایشی بسیار کیفیت داشت، سامان دکانایشی بسیار کیفیت داشت. آزرا دا فایر بریگیڈ کی مگا دا آتش نشانی فقط چند دنا غرفه داشت و اینمی غرفه سامان ژاپنی سودا مکد. نگاه اتیز ما خدا بیامرزه از چمن بایسکلی وقتی از انگلیس بایسکل میمد، انگلند والا سایکل دنامی هرکولیس میمد، یک دنیشی یک دنیش دنام همبر میمد، یک دنیش دنام ریلی. دیگه اینمی راته ما میوردک د فایر بریگیڈ د میش تک استم کت مردما پیسه دارا از پنجاب و سند میمد بازی سایکلار خریدم برد. اگر داته ما بلیک سایکل دار به فایده بخورد تمام آزرا وازم شد. اوه وای کربلایی بعضی امروز یک دنا بایسکل سودا کده 10 روپیه اینم 10 روپیه فایده خورده. خود شهر کویتا دا مثلا د لورلایی، دا اندوباغ یا مسلم باغ نام داره، دارنایی این جگه دکان تمام بقاله فروشی این دکانها از آزرگو بودند و آزرگو نظمو که است سودای بسیار خوب بیدد. امو منطقه تمام تقریبا امزی دکاندارا قرضدار بود. خو یری که مو خودون مو نگاه نتنسته یک تقصیر از خودون مویا دو جایا که مو
fakat dukan azmo bedal yak danam dukan azmo niya diga mardum azra ki budak azga متاسفانه ازگاه زیر تاثیر فرهنگ ایران بود اگرچه تر خوب چیزا از ایران یاد نمی گرفت ایران و قصد پیشرفته هم نبود لیکن زمان شاه کنسلگری شی در کویتا که بودک ما یک دنیش دیاد آمنده آقای زنگینه مردم رو بسیار احترام کرد او روابط چقدر مردم بسیار خوب بود خود ما قد بسیار کلان آدما که در عمرم از ما بسیار کلان بود و در شهرم بسیار در حکومت هم بسیار منصبای کلان داشت قد از اونا در خانه فرهنگ ایران برای فارسی یاد گرفتم و رفتم درس میخواندم شهر کویتا که بودک تمام جنجالایش را سردار خیلی حل میکردک خدا بیامرزه حاجی محمد میر کلانای آزرگو بودک حاجی ناصر کلانای آزرگو بودک دیگه اونا کستا هم در حل مشکلات مردم شهر کویتا اوغو بلوچ تمام پیش همزی کلانا میمدن دیگه آزرا و زمان در هر جای در دفتر اگر کم بیش بود هم پسان کلو شد یک خوبی بود که در دفتر مورفتی یک دنا آزرا بود و او آزرا کستا مشکلات آزرا بسیار حل مکد یالی هم استا مگر بعض آزرا در دفترهای سرکاری کار منا خدا از وان نجات بده ما در یک بانک رفتم فیس برای دختر لالی خود جمع کردم امونجا یک دانه دختری آزرا شده بود ما دلم خوش شد گفتم قلم دیس خود جیب زدم قلم نوردم میخواستم از او قلم بگیرم دختری آزرا قلم رو بال کرد دمینی دراز داشت خوش از جای قبال شده رفت ما هم سرگردو گید گوشیخ تو خدم یک دختری پنجابی آمده سلام کرد در ما انکل گفته چی مشکل داری ما یک دانه قلم در کار می وچر پور کردنیم فیس اولاتر جمع کردیم وزو کی وچر مر از ما پرسان کرده تفصیل و مار گفته که تو در پالو والا بانک بور خالی متاسفانه اینی رقم برخورده گاه که بودک آزرا در یک دفترم کارشی بند ناممندک خب باز ما این طرفی تحت تاثیر آزرا از ایران زمان شاه کی بودک اگرچه زیاد مداخلت هم کدا شهنشاه جنرال موسی خدا رحمت کنه شخصا قدر شهنشاه ایران قدر رضا شاه پهلوی دوست بود و امام باره مو کم داشتی امام باره ناصر آباد تازه جوړ شده بود سید آباد بود ناچاری بود قنداری و پنجابی امام باره بود امام باره هندوستانی بود امام باره کلان بود امام باره کلان کی بودگی مزازرا بودگا زوالم ایرا ازرا خوچی جوړ کده بود دگیرد گوشه امام باره هزاره محله و زمان د بازار بود دیگه کنسلگری ایران د ماه محرم تمام امام باره را خرچه میداد امو انگیٹی یا د افغانستان چری مگا انگیٹی های تیل خاک گاسلیٹ یا کیروسین آیل اینا را که است امی کنسلگری ایران تمام امام باره را داد هر سال د امام باره که است اینا قالینای ابریشمی توفه میداد و متاسفانه یال ده که امام باره هم قالینا نیا و هیچ کس پرسان هم نکده که و قالینا ده کجا شده زمان خب د امام باره مو که بودک دبله منبر د هر امام باره د هر مسجد مو بله منبر فوٹی عکسی رضا شاه پهلوی د پالویشی خانم شی ملکه فرا و د غول زنا ولی عهد رضا پهلوی فوٹوی زنا بود د خانه تمامو فوٹوی رضا شاه قد خانم شی بود قد بچه شی دیگه ای فوٹوها تا از انقلاب ایران و تشکیل حکومت ولایت فقیه هم تا یک سال بعد را بود از بعد کنسلگریای نو اینا خبر شد کنسل جنرالای نو که اقصای شهنشاه تبال د خانه آزرا است و اقصای زنا تبال د امام بارایش د مسجدای شم است خلاصه استه ای سیاست بدلیش در رافتک دیگه پیش از اینکه انقلاب بایا ما قد آقای یوسفی د افغانستان رفتی اردویمو اونجی که است اراده هم زینجی کده بودی که موری قد از افغانستان گپ مگی اونجی اونا را وادار منی که اونا مبارزه مسلحانه چریکی شروع کنه
تا که حقوق را از حکومت افغانستان بگیره. خو از اول قد شما نقل کردم که رفتم در سفارت گفت ما از را ویزا نمیدی و خوشبختانه سردار آصف خان بچه سردار اسحاق خان بچه برادر جنرال موسی نوسه یزدان خان ای که بودک دیپتی چیف پروتوکول در وزارت خارجه بودک وزیر که ما خبر کردم ای فورا تلفن کرد نفر خود دفتر خو خاص دفتر وزارت خارجه و در اونجا که است او ویزه از بور آوردن ما و آقای یوسفی که رفتی باز در افغانستان خب ما زیاد ساده بودم آقای یوسفی که است یک بلوک تورا سرش درک میشد خانه اکرم یاری رفتیم گرد گوشه خانه زور ٹنکا محاصره کرده بود خانهش دخترم شده بود تازه از کنج جاغوری مردم برای مبارکی دختر شمده بود خودشی بازار سودا خریدو رفته بود که آمدک خب مردم خود را انترودکشن کرد معرفی کرد فلانی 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 واری از ما که آمدک آقای یوسفی گفت ما استناچو هم ده باز ماره که پرسان کرد ما که ماس پاتویم خلاصه از لهجه‌ام فهمیدک پرسان کرد که چیز کارم ده ما سادگی گفتم ما هم ده که شما یک نیروی مسلح جور کن گروه چریکی خلاف حکومت جنگ مسلح کن نگو جای بم پاره کن نگو جای آدم بکشین نگو جای چطور کن چیکار کن همو قرار کی سازمان آزادی بخش فلسطین مکدک ما دیگه در جوانی خوب بسیار عاشق همزو سازمان بودم ما همو قرار قدرنا کی گفتم قار شد سر مربور کد از خانه دیگه اتاق رای کد دیگه اتاق قدم از پس مات ما گفت تو یه سر تو درک نمیشه مرتیکا همین که بار پیش قص کلو میموت تو چطور گفتی خلاصه اون اقلار بازی وقت دیگه منم بس از بعد آردیم و پاکستان آمدیم پاکستان که بده البته 3 ماه شده بود که ترقی هم بود انقلابی یا کودتای هفته ثور یا انقلابی هفته ثور کودتای کمونیستی در ثور بود در ماه اپریل بود در حالی که آن در 78 بود در حالی که انقلاب ایران در سال 79 در جنوری منوری امترا بود آمد دیگه ما که از اونجا آمدی خلاصه در کویتا پروپاگانده انقلاب ایران بسیار زیاد اوج گرفته بود خمینی خود چی که است خمینی را چیز صدام از عراق بر کدک خمینی رفتک در فرانسه که رفتک باز واویلا زیاد شد پروپاگاندا زیاد شد خب اروپا هم از خود مقصد داره در هر سری دنیا که یک موج پیدا میشه یک گلوک کشورها تیاره که بلیز و موج سوار شنه خلاصه اروپا از این موقع فایده بال میکرد پس پشت پلان خود دور دراز بود وقت از او گبانیه دیگه مو هم که است جذباتیش دیدی یک روز از خانه برو شدم که جلوس برش در مین مریابات میکرده بس پرسان کردم خدا بیامرزا آقای عاقلی بود که شهید شد خدا بیامرزا آقای رحیمی بود که تازه فوت کرده و دیگه دوستارا که زنده یا نامش نمیگرم چرا مار اجازت نداده دیگه تمام شی دوستای اول به کوتل بود دمن جامعه اتاقایی که طرفی پیتاو بود طرف قبله بود اونج که است طرفدارای خمینی بود و مقابلش دوت و اتاقای دیگه طرفدارای خویی بود البته منی طرفدارای خویی که است اونا سیاست نمیکرد اونا سیاست را خوش نداشت طرفدارای خمینی طرفدار سیاست بود دیگه بین از اینا هم قدر اختلاف بود ما که است در جامعه ما رفتم ما قدر دو ازنا روابط داشتم بازی جلوس کی بر شد جلوس را ما میاره در دل خود چورت زدم ما فایده نداره در مریابات بگرده نه اما ترم که یک بلوک جلوسا دیده این جلوسای فقط شویه دیگه ویدیوش جور میشه بار مورکن مو انترکار کردی نه دیگه او جلوس که است در مریابات میگشت ما در اردو یک دنه همیتر کٹھا پلی کارت جور کردم قدم بڑھاؤ خمینی هم تمہارے خمینی قدم بڑھاؤ हम तुम्हारे साथ हैं امیر د دیس خودری تو تمام پیش ای مارشالایز یا ولق بود بسیار زیاد سختی بود از 4 نفر زیاد اجازه نبود که
مردم جمع شنا دیگه ما یه گرفتم طرف بازار رایشتم طرف بازار که رایشتم خدا رحمت کنه طاهر خانم یک آدم انقلابی و جذباتی بود و از ما که کٹه بود گفته خود کتاب متابم مطالعه مکد متوالی د مطالعه مقدر قدر پیش نرفته بود قدر طاهر خان خلاصه طاهر خانم قدزی جلوس گرد شد قدزی تظاهرات کی گرد شد ما تظاهرات بردم از ماشین روड از میزان چوک دیستراس کیل کدم در سورجگان بازار از سورجگان بازار بردم در جنا روड هر کس انگشت بدندار مندد کی دایی زمان زیاولق دایی مارشالله این آج طور جرات کده یک کس کٹا جلوس بر کده تمام پریشان بود خو پاکستان دیگه بیخبری پولیس رو شما سیل کن از جنا روड هم ده میانان چوک از بنان چوک هم ده قنداری بازار از قنداری بازار هم د لیاقت بازار درون شده دان سیتی تانه که رسیدی و زمان اقدیات شما باشه پولیس تفنگ مفنگ نداشت یک بسیار سوٹا اکٹا کٹا داشت قدمزو سوٹا پالو د پالو استا شد رای سیتی تانه بند کرد گفت از طرفی فایر بریگیڈ از طرفی ڈفرین اسپتال واپس طرف خانه مورین مودر شما کار نداره اگر زیت مورین لیاقت بازار مورین مور لیاقت بازار نمیلی ما این دمینه تانه چقیشین بس یک بلوغ آدم اینجا جان شارٹ کت نمایش نمیکنم یک بلوغ آدم جان شارٹ کت مو دمینه سیتی تانه درونش ما بچار گفتم جلوس بر کدین باید مردم ایران خبر شنه که مو پشتیبانی انقلاب ازنار کده مو انقلاب ازنارا حمایت کده اگر تا که مو دمینه تانه نری درون نری مور پولیس گرفتار نکنه بس مردم ایران خبر نمشه اید اخباران نمایا بس هر کس که شارٹ کت نی بود شارٹ کت لیکن مو چند صد نفر من تانه درونش دی د تانه مورشان دیگه خود جذباتی شدو الگ گبا ما بلدش نقلم بسیار دلچسبم است وقتی که این جماعت تمام اور دافتا وشند پولیس که است راجستر خورورد کاغذ قلم اورد که نامه از مور نوشته کنه اولنا آدم را که پرسان کرد تو کی تمہارا نام کیا ہے گفت خمینی دومی آدم را پرسان کرد تمہارا نام کیا ہے وہ گفت خمینی سوم آدم را پرسان کرد تمہارا نام کیا ہے گفت خمینی خلاصہ یہ حساب کا زبان حساب کا فرض کو صحیح دیات میں نا مطلب فرض کو وہ 355 آدمی 355 خمینی یعنی 655 دانه خمینی خب بس حکومت پولیس تمام کوشش کرد که مو از اونجی گو رقم دیسپرس شنی تظاهرات را میده کنی نشد خدا بیامرزه حاجی سید حسین از کلانای قوم بود یا مادگی هم غدر گفتد موقتی نه مو تر قراری نموری خلاصه مورا د مختلف تانا رایی کد از مختلف تانا که است جای نبود یک بلدیگه د پشت یک دیگه کم تر استا بودی از بعد دبانه مور کم کد جذبه را شما سیل کن ما گفتم تو برو دیگه ما گفتم نه تو برو خلاصه همی تر یک بلوک مو بور شدی احمد بود سید فاضل موسوی بود دوستا قدر بود بسیار زیاد دوستا بود چون تمام مو خیال کرده دی که مو قد مردم ایران پشتبانی مردم ایران را اعلان منی از خاطر خلاصه مورا د مختلف تانا بندی کرد د مختلف ماموریت های پولیس مورا بندی کرد چونکه جای نبود دبانه مورا کم کرد گفت کم شمار اعلانی بیخی شمار اعلانی خوب که کم شد یک چند صد نفر من بس از بعد تمام مورا خلاف مو کیس جوړ کرد ما دمزو جمله بودم که برو برشدم باز سید فاضل موسوی بندی بود فدا بندی بود طاهر خان بندی بود آقای رحیمی بندی بود عاقلی هم بندی بود احمد بندی بود خلاصه بندی مندوا بسیار کلو دوستا بندی منده بود دیگه باز از بعد نخلنم یعنی می قصی دیگه استه موری طرفی ازی کی باز انقلاب مایا باز از بعد چی کارم شه قنجقش نقلنم و این اقلار ازی خاطر منم که شما پیش بورین بفهمین که آزرا کی एकदम یکس بختی بله شمات از آسمو بال شد زمین خورد یکس حیثیت چی تعارف مثلا گاه زمان مو چقس پیش حکومت اعتبار داشتیم د میزان چوک مرکز هتل دماکه شده بود بم منفجر شده بود تمام دنیا رو جمع کرده گرفته آزرگور برو مکد ایتر مکد که تو برو شما خدای کار ندارین ایگو جای دیگه جنگ شد فساد مشد تمام دنیا رو جمع مکد دلین استام کد آزرگور برم کد یکا که شما خدای کار ندارین باین برین شما خانه خو دیگه اینی قسمو اعتبار داشتی دیگه باز انشالله د دیگه قسم بخشش هم نقلم سلامت بشین تمام شد